تاریخ را نه تنها در کتاب میتوان مطالعه کرد. گاه آن در میان کوه‌ها، در لب دریاها و در دیوارهای خاموش زندگی میکند که 100 سالها باز شاهد تقدیر انسانها بودند. در ساحل راست دریای سرخاب، در بلندی که تمام وادی بلجوان چون کف دست می نماید، قلعه قرار دارد که در طول سالها نه تنها مرکز حاکمیت بلکه مرکز رویدادهای بوده است که سرنوشت این گوشه بخارای شرقی را معین می کردند. قدم گذاشتن به این قلعه تنها وارد شدن به یک بنا نیست. این گذشتن از سرحد زمان است. پس همین دروازه جهان دیگر آغاز می شود. جهانی که در آن حاکمیت معنای دیگر داشت. عدالت با معیارهای دیگر چنین می شد و انسان برای زندگی شایسته مبارزه دیگر می برد. به مرکز تاریخی فرهنگی بلجوان بینای مذکور 11 سپتامبر سال 2025 گشوده شده است. اینجا باشد یادگاری‌های تاریخی ختمان. گپ درباره یادگاری‌های تاریخی ختمان می‌رود که اینجا موضوع‌های تاریخی ختمان است و اینجا قلعه بلجوان در سال 1906 که این رو روزنامه‌نگاری انگلیس عکس برداری کرده است. بله. این امروزه بنا در اساس امثله همین بنیاد شده است. بله. از بلندی به پایان می نگریستند و قرارهای مهم را می برآوردند. از نگاه جغرافیای تاریخی انتخاب همین نقطه برای بنیاد قرارگاه حاکمان تصادفی نبود. بلندی طبیعی تپه امکان می دهد که تمام وادی بلجوان تحت نظارت قرار گیرد. از اینجا راه‌های ارتباطی، حرکت مردم، کاروان‌ها و نیروهای حربی به آسانی مشاهده می شدند. در علم تاریخ چنین موقع را نقطه استراتژی نظارت فضای سیاسی می نامند. از همینجا بیک بلجوان یکی از کلانترین بیکگری های امارت بخارا را اداره می کرد. به هیئت آن تنها بلجوان امروزه داخل نبود. حدودهای امروزه دنغره، تیمور ملیک، خاولین، سر خاسار و قسم های دیگر ختلان نیز تابع همین مرکز سیاسی بودند. از همین رو اهمیت این قلعه تنها محلی نبود. این یکی از حلقه های مهمی ساختار دولتی امارت بخارا در قسمت شرقی آن به شمار می رفت. گرچند بنای قلعه در دوران صاحب استقلالی ترمیم و بازسازی شده است، قسمت پایان بنا شاهد رویدادهای مهم تاریخی می باشد. اینجا هر خشت در اساس خاطره تاریخ ساخته شده، هر نقش داستان خود را دارد. قلعه ما از 3 حوله عبارت است. اینجا حوله یکم جایزی است و زندگانی ثروتمندان. معلوم. ثروتمندان اینجا باشد آشپزخانه تابستانه و اینجا باشد آشپزخانه زمستانه. خب مرحمت. سلام. اینجا خانه خواب کودکان ثروتمند. اینجا باشد خانه زنان و خانه کودکان ثروتمند. جای استراحت شد. خانه زنانه. مرحمت. واو. چگونه نمای زیبا. بینندگان ارجمند، این نمونه لباس های ملی هست
نمونه ای که زنانی بلجوانی می پوشیدن و اینجا باشد این حرم سرای ثروتمندان بوده است. این برای چای، شکر، این خوراک. لحظه اینجا خود را یک بانوی ثروتمند احساس میتوان کرد. خیلی زیبا. قصر خیلی با شکوه است و باید همه آن را دید. و اینجا باشد از سر این منبر تقدیر بسیاری از جبر دیدگان یا مجازات شدگان را قاضی می برآورده است. و از سر این و بالای آن تخت اینجا قاضی خانه دربار. بینندگان ارجمند، اون چیزی که در اینجا چشم از دیدنش راحت میکند این نمونه عالی ترین صنعت معماری است. هر یک گردش، هر یک در، دیوار، ستون و بالای فرش اینجا نمونه عالی ترین هنر مردمی قطعی بنیاد و جلو داده شده است که به کس یک فراغت دیگر میبخشد. رفتیم. واو. بینندگان ارجمند، اینجا را باید آمد و این هنر والا را با چشم خود دید. ما تلاش میکنیم که زیبایی این همه شکوه را برای شما منظور نموده باشیم، اما باوری دارم که آن آمدن و دیدن کیفیت دیگر دارد. هر یک نقش با چنان ماهرانگی تصویر شده است که تصور میکنی هر گل در این ستون و در این دیوار و در این فرش های بالایی زنده است. خیلی زیبا، بسیار ماهرانه، بسیار زیبا. و با دیدن این چنین شکوه تنها یک فخر میکنه که گذشتگان ما چگونه زیبابین و زیبا آفر هستند. اینجا دهلیز دویم ها؟ بله، دهلیز پذیرایی اساسی. بینندگان ارجمند، ما حالا با دهلیز پذیرایی اساسی یعنی به نزد میری بلجوان آمده. رفتیم. جناب عالی، غنی گبزن، ما از تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی هستیم. برای تصویربرداری این قلعه با شکوه آمدیم. آیا ما را اجازت میدهید؟ بینندگان ارجمند، این لحظه یک شوخی بود، زمانی که من تصور کردم که اگر حالا چنین یک بیکیگری می بود من باید چگونه خود را معرفی میکردم. و بیاید شرح علمی رسالت این قبولگاه را از خود راهبلد میپرسیم. خب اینجا باشد تاواری مجلسی، جایی که در اینجا مجلس‌های خصوصی بیگ برگزار می‌گردید و این چنین جای نشستی بیگ در اینجا هستند. وقتی که مجلس‌های خصوصی میشه در اینجا سفیران و وزیران اشتراک میکردن و مجلس خود را برگزار میکردن. تاریخ علمی جالب است. خاطره استوار دارد. هیچگاه چیزی رو فراموش نمی کند. چه خوبی یا چه بدی. همه چیز را در خاطره نگه می دارد.
چند قرن پیش اینجا قرار و دستورهای مهمی دولتی بیکان بلجوان تهیه و قبول می‌گردیدند. حالا باشد این خشت‌های گویا هنوز گرمی دستان اوستایان گذشته را در خود نگه می‌دارند. شاید یکی از تصمیم‌های نادرست در همین جا قبول شده بود که باعث آشوب‌های مردمی در این دیار گردید. دولت و اللهیار را کی کشت؟ گپ زنید ملعون‌ها! کی کشت؟ تقصیر ما به اینجا جوابگر نه، دعواگر شده آمدیم. اول شما با طلب‌های ما جواب دهید تقصیر، بعد ما با سوال‌های شما جواب می‌دهیم. جوابگر نیو؟ دعواگر کی؟ کنی گرید این یاگه های سربدار را زده برید و به زندان اندازه. شما امروز اینجا آرام است، اما این آرامی 100 ساله ها پس از طوفان های بزرگ تاریخ به دست آمده است. در تاریخ بعضن شخصیت‌های پیدا می‌شوند که آنها را نه قدرت بلکه وضعیت جامعه به میدان سیاست می‌آورد. واسه محض از همین گونه انسان‌ها بود. او از محیط دهقانی برآمده بود. زندگی خود را با مهنت دستی تامین می‌کرد، اما محض همین زندگی او را از همه بیشتر به رنج مردم آشنا ساخته بود. امروز تاریخ شناسان دو روایت اساسی را درباره آغاز شورش واسه یاد می‌کنند. یکی از آنها از نجات محبوسان بیگناه قصه می‌کند، دیگری از مقاومت علیه اندازبندی‌های ناعادلانه. اما ناوابسته از تفاوت روایت‌ها، هر دو یک واقعه تاریخی را تصدیق می‌کنند. سبب اصلی شورش واسه بینوایی، اندازهای وزنی و خودسری حاکمیتی محلی بود. پدری واسه شکر نام داشت. او یک دهقانی عادی بود. از دهه نورونجای بلجوان و دهه مختار می آید و واسه در همین دهه نه آنقدر کلان به دنیا آمد و به اوج کمالات رسید. او را در جوانیش به هیئت سربازان حاکم کولاب و بلجوان سربک سفربر نمودند و سال 1870 در جنگ ها به مقابل قشون های امیر بخارا مظفرخان نیز شرکت ورزیده بوده است. در نتیجه این همه واسه علاقه با بعض نازوکی های صنعت حربی شناس گردیده بود. کسب واسه دهقانی و جوازکشی بود. او زغیر را قسماً خودش کشت میکرد و بیشتر آن را از دهقانان دهه های گوناگون اطراف خریده خود آن را جواز میکشید و روغنش را در بازار خاولینگ میفروخت.
شورش واسه پهلوان جوسه تخمیناً 35-37 ساله بوده است. از سبب آن که عاید آغاز و رفت شورش واسه حجت‌های بایگانی هنوز دریافت نگردیدند، بنابراین آن اساساً از روی روایت‌ها تصویر یافته است و طبیعی است که آنها گوناگونند. از روی یکی از این روایت‌ها در یکی از روزهای بازار حاکم بلجوان میرزا اکرم همراه زکاتچیان و چند نفر سربازان 2 دهقان محبوس را برای در سر وقت نسپاریدن انداز برای قتل و بازار خاولینگ آوردند. اگرچند در حدود امارت حکم قتل را امیر میداد و در شرایط بخارای شرقی این گونه حقوق را پیشتر تنها حاکم حصار داشت، واسه از واقعه واقف شده و بیک و عملدارانش حمله شیرانه نمود و محبوسان بیچاره را از مرگ نجات داد. در همان لحظه قسمی از دهقانانی در بازار بوده به واسه همراه می شوند. حاکم با سربازان خود از ترس راه گریز پیشه گرفتند و موافق این روایت همین حادثه برای آغاز شورش بهانه گردید. Терпения больше нет. И если они не уймутся, мы тоже не будем сидеть сложа руки. Они поднимут меч, а мы поднимем народ на восстание. Люди, знайте, если правители наши волками станут, тогда мы станем львами. Если они огнем, мы горным потоком. А теперь послушайте, что я вам скажу. Отныне все, каждую ночь смотрите на гору Шурсакау. В одну из ночей на вершине горы появится сигнал. Как только увидите мощно горящий костер, тут же все собирайтесь и идите в ущелье Дарай-Мухтор. Все поняли? واسه در مدت 10 روز دهه‌های سرخ‌دره و شوراب‌دره را طی نموده مردم را به شورش دعوت کرده است. در روز 11 در تپه کوه تله بلندسار گلخن افروختند که این نشان دعوت به شورش بود. در ابتدای شورش در اطراف واسه 11 تن همدیارانش بودند، ولی به زودی صف آنها به 600 نفر رسیده است. آنها 20 روز در سرسقاوه منزل گذاشته به مبارزه تیاری دیدند. حاکم بلجوان با قوه‌های در اختیار داشته‌اش و با ششگاه‌های شورشگران حمله کرد، ولی شکست خورد. شورشگران دهه خوج بلجوان و نهایت قلعه بلجوان را که مرکز حاکم نشین بود صاحب شدند. حاکم با عملداران و سربازانش گریخت. برادران، بکی بلجوان گریخت. همه بخانه. هشت روز بلجوان در اختیار شورشگران ماند. آن لحظه شماره شورشگران تا به 1000 نفر رسیده بود. حاکم بلجوان میرزا اکرم برای نگه داشتن تختش از بیک کلاب کمک طلبیده. میرزا اکرم با یک جایگی این قوه ها به قلعه بلجوان هجوم کرده آن را باز صاحب شد. شورشگران باشند به سوی کندگورت قفا گشته دهقانان کندگورت و قزیل مزار را جمع نمودند و قلعه بلجوان را بار دوم به دست آوردند. در این محاربه سرور نوی قوشون‌های حاکمیت بلجوان اللیار نیز کشته شد.
حاکم بلجوان باشد باز راه گریز را پیش گرفته این دفعه در کوههای قزل مزار منزل گرفت. در این لحظه به اختیار واسه بلجوان، خاولینگ و کنگورد گذشته بود. آواز غلبه های واسه نهایت تا به امیر عبدالاحد خان که او همان لحظه برای استراحت تابستانه به شهر سبز آمده بود رسید. رسیدن این خبر در یک وقت به سوی حصار از طرف امیر فرستادن دسته سربازان با سروری یعقوب بک موافق آمد. بکی حصار آستانقل خوشبگی برابری به ملکش آمده رسیدن آن سربازان به آنها قشونهای خود را نیز همراه نمود و سروری عمومی را به عهده خود گرفت و برای پخش نمودن شورش به سوی بلجوان شتافت. واسه باشد از آمدن قوه‌های زیاد امیری خبردار شده در دره پل سنگین کوپروکی دیار وخش را که یگانه گذرگاه به سوی بلجوان بود ویران کرد، ولی این آستانقل را باز نداشت. او با کمک مردم دهه نارک و اطراف آن مجبوراً کوپروکی را بنیاد کرد و به سوی بلجوان شتافت. قشونهای آستانقل برابر از دریای وخش گذشتن به مقابلیت سخت شورشگران دچار شدند. ولی صفتاً اکنون برطرفی به فایده آستانقل بود، زیرا در کنگورد با آنها اتریادهای پراکنده بیک بلجوان نیز همراه شدند. در توتقوال و کنگورد در بین شورشگران و قشونهای آستانقل جنگ‌های شدید به عمل آمد، ولی این هر دو محاربه هم به فایده آستانقل و مغلوبیت شورشگران انجام یافت. واسه بعد شکستخوری های توتقوال و کنگورد از محاربه نو دست کشیده با اتریاد کمشمار باقی مونده‌اش به سوی دهه سریپول خفا گشت. ولی قسم های قشون های آستانقل تا به اینجا هم آمده رسیده و شورشگران ضربه آخرین را رسانیدند که این واقعه تخمینا آخری ماه ایولی سال 1888 به وقوع آمده بود. واسه بعد این شکستخوری اول به دهه گلدره، بعد به کوههای دیولاخ و چراگاه‌های بوزدره رفت. ولی در بوزدره واسه و هم مسلکانش را سربازان حاکم الکی انتظار بودند. در این جنگ نابرابر تخمینا آخر ماه اوگوست سال 1888 واسه اسیر افتاد. او را از اینجا اول به بلجوان، بعد به حصار آوردند و از آنجا بیک حصار آستانقل خوشبگی وی را با 6 نفر همسفرانش به شهر سبز به حضور امیر عبدالاحد خان فرستاد و با حکم امیر واسه را در طاق نیم ویرانه آقسره شهر سبز به دار کشیدند.
люди меня предали, схватили, но голову я не склонил перед тиранами. تاریخ با انجام زندگی انسان خاتمه نمی‌یابد. بعضاً محض بعد از مرگ انسان نقش او آغاز می‌شود. امروز واسه دیگر تنها یک شخصیت تاریخی نیست. او رمز مبارزه برای عدالت اجتماعی در تاریخ تاجیکان یاد می‌شود. امروز قلعه بیک بالجوان دیگر قرارگاه حاکمان نیست. آن به یک آثارخانه خاطره ملی تبدیل یافته است. اینجا معماری، سیاست، فرهنگ و مبارزه مردم در یک نقطه به هم پیوند خورده است. تاریخ ما را به گذشته نمیبرد تا در آن بمانیم. آن ما را به گذشته میبرد تا این روز را بهتر درک کنیم. زیرا جامعه‌ای که خاطره تاریخی خود را حفظ می‌کند قادر است آینده خود را نیز با مسئولیت بنیاد نماید. و شاید بزرگترین رسالتی همین قلعه نیز همین باشد: پاس داشتن خاطره ملت. اینجا حوله سیوم. حمله سیوم مالکه ما وارد شده ما؟ بله. اینجا چی وظیفه داشت؟ اینجا جای سربازان، جای افسران. قسمت حربی قلعه. بله بله. بینایگان ارجمند، اینجا باشد خانه سربازان بوده است. اینجا جای خوراک خوری و اینها کتهای خواب. وقتی از دروازه این قلعه محتشم وارد می‌شوی احساس می‌کنی که زمان عقب می‌رود. دیوارهای خاموش آن گویا به زبان آمده از روزگاری پرشکوه گذشته قصه می‌کنند. گرچند که این قلعه رسالت گوناگون را داشته است، اما با این آشوب او در تاریخ بیشتر یاد می‌شود. قلعه با ذهن ناب معماران تاجیک بنیاد گردیده است. هر گوشه آن هماهنگی عجیبی زیبایی و استواری را می‌توان دید. اوستایان تاجیک نه تنها بنا ساختند، بلکه روح زمان خود را در میان خشت و گچ جاودانه حکاکی نمودند. بینندگان ارجمند، هنگامی که شخصا من به یگان یادگاری تاریخی میروم، از تاریخ پرغناوت ملت خویش بیشتر میفخرم. این قبرها رو بنگرید. این قبرها نمونه و شکل معاصر طرح ریزی شده امروزه نیستند. اینها از روی نمونه آثار باقی مانده قلعه میر بلجوان ساخته شدند. و باید گفت که این قبرها برای چی هستند؟ آب برای جمع نشدن از بالا توسط اینها به پایان می اومد و برای رسوا نشدن اینجا آب طریق این قبرهای اینجا گذاشته شده به پایان می رفت و از اینجا انتقال داده می شد به آن جویباری که در پایان هست. این از چی درک می دهد؟ این از دانش، فهمش و ملکه بلندی صنعت معماری رشد کرده در تاریخ گذشتگان ما است. برای تاریخ شناسان دیوار تنها دیوار نیست. معماری یکی از سرچشمه‌های مهمترین آموزش تاریخ به حساب می رود. هر اندازه حجره،
هر گنبد، هر گذرگاه و هر طرح ساختمانی از ساختار اداری، اقتصادی و اجتماعی جامعه خبر می‌دهد که کی آن را بنیاد کرده است. این قصر از 3 حوله عبارت است: تالارهای قبول مهمانان، اتاقهای مشورت دولتی، حجره‌های استقامتی، انبارها، مکانهای خدمت رسانی. همه اینها در مجموع یک نظام کامل اداره کنی عصر 19 را تجسم می‌کنند و در اینجا باشد مسئله های اندازبندی، مناسبت های بین بیکیگری ها، تامین امنیت و اداره روزمره جامعه حل می شد. واو! بینندگان ارجمند، از شکوه این قصر و نمای زیبای این مکان به است می توان لذت برد. پس از دیدن آن قسمت پایانی که چون یک کف دست نمایان است، تمام این قسمت های پایانی پس درک میکنی که برای چی محض در اینجا برای میر بلجوان قلعه بنیاد شده است. برای دیدن این همه زیبایی. زمان می‌گذرد، نسل‌های عوض می‌شوند، اما بعضی جای‌ها از خود وقت دراز عمرترند که قلعه بیک بلجوان یکی از آنهاست. این دیوارها به ما خاطررسان می‌کنند که تاریخ تنها گذشته نیست. تاریخ آینه است که امروز را روشن می‌کند و راه فردا را نشان می‌دهد. زیرا هر ملتی که توسط یادگاری‌های تاریخی ریشه خودشناسی خود را مستحکم می‌کند، هیچگاه در شمال حادثه نابود نخواهد گشت. و در نهایت قلعه بلجوان تنها یک یادگاری معماری نیست. آن شاهدی زنده تغییریابی قدرت، جامعه و مبارزه انسان برای عدالت است.